دوستا و قومای گل سلام. دیروز کستم یک ریزه ویدیو جور کردم درباره پارادایم شیفت، لیکن صرف یک نام گرفته چرا که مطلب ما می‌خواستم تاپیک از ما دیگر تاپیک بود. اصل ما می‌خواستم درباره دیگر موضوعات گپ دیم که تعلق شد پارادایم شیفت بود. از خاطر ما پارادایم شیفت دیفاین نتونستم. از خاطر پارادایم شیفت میتونه کنفیوزینگ باشه دیگه. ما گفتم امور کسته امروز برای شما کسته من یک ریزه مختصر ویدیو کسته امور دیفاین کنم دیگه. امروز ما برای از واکینگ که زیاد ما میخوایم برای هایکینگ برم طرف بلندی کونو طرف است استیپا دیگه ما طرف مورم. بس ما امور کسته قد از خود دیفاین هم منم برای شما کسته کوشش منم که امور در ساده ترین زبان کسته دیفاین کنم. یک ریزن که ما اینترستید هستم برای اینکه ما رو دیفاین کنم این است که یک بسیار امپورتنت خود از این کانسپت است من دنیای ساینسی است دیگه. باز شما میتونید آنلاین هم کسته پیدا کن، تب گوگل کن ویدیو یوتیوب ویدیو کسته بلش تو کن ما انکریج نم که شما دوباره ازی کسته بخوانید دیگه کانسپت ازی کی است. لیکن ما من ازی ویدیو کوشش نم کرده آمیانه ساده زبان کسته پیش کنم و مقصدی از این دیفینیشن کسته برای استودنت های ساینس است، خاص طور پر ینگ استودنت های ساینس، چرا که این بسیار امپورتنت ہے که مطلب اونا ارلی آن مطلب دمزو شروعاتی تعلیم خو مطلب د ذهن چی کلیر شنه که مطلب ساینس چطور کار منه. چرا که نارملی پارادایم شیفت کسته منی چیزا کسته منی سکولا زیاد پڑاو نمشه نه دیگه. اینالی این طرف که ما مور منتر سربالکیه از خاطر کم نفس مفته بخشش باشه. لیکن مقصد از ما این بود که ما امروز هایک کنم کم بله دل ما کم لود بای اکسرسایز دل جی کنم شر مقصدی امزی کوی بلندی همادو این بود. خب دیفاین کدوی پارادایم شیفت مطلب اینمی فایده در که استودنت ها کسته خبر میشه کانسپت. و اگر اونایی که برایت هسته اونایی که میخوای من دنیای ساینس گو کار کنه دیگه اگر او کانسپت ارلی آن مطلب در شروعات تعلیم خو خبر بود این پاسیبل است که مطلب اونا چطور ساینس منه خو مطلب ساینس خو این جنرال کامنه تمامی طور یاد میده تو ترین میشه منی لیوا. لیکن ضروری نیه که مطلب اگر تو رفتی یک امو ریگولر طریقه که مردمان نارملی ساینس منه تو امو طریقه را کدی تو دبالی گو خاص کتا چینجز منه ساینس ورده بیتن دیگه. تو خاطر باید تو کانسپت تو اگر کلیر تو میتونی او رو مختلف طریقه کنی. چرا کافی استیپ بود یه طرف خوب اکسرسایز است دیگه. ما یک استیپ طرف دیگه هم کسته مورم. خب موری کسته طرفی تاپیک کسته مطلب برای مقدمهش کافی گپ زدم و ایرم گفتم که مقصدی از این ویدیو چیه چرا ما میخوایم دیفاین کنم الان که شما دیفینیشن شرکست میتونین منی چیزا پیدا کن آنلاین پیدا کن. بس ما چرا رو دوباره میخوایم دیفاین کنم دیگه. مقصدی از این دیفاین کدو این بود که بگم چرا این امپورتنت چرا این کانسپت امپورتنت چرا ما پروموت کنم خاص طور پر برای نوجوانا که است اونایی که تازه منی دنیای ساینس که چیزا. خب شما تیم که در 9-10th مورد شما که است یک استاندارد دیفینیشن شما یاد دادم شه هم منی بیولوژی هم منی کیمستری هم منی فیزیکس که است و همو مطلب ساینس خود خاص استرکچر دارم تمامی که است شما یاد دارین. نارمل که مگه یک هایپوتزیس است دیگه و هایپوتزیس بیسیکلی بنیاد چی بلی observations است. هایپوتزیس مطلب یک لاجیکل سولوشن مطلب تو گفته میتونی یعنی کیو کسته بنیاد از بلی observation ما یعنی مطلب تو یک observation مونی مطلب یک گروپ مردمان انسان observation کده در بنیاد تو یکو لاجیکل سولوشن یا explanation داره بزرگ تو تروی evidence مزید
یا مثال که طور اکسپریمنتیشن مثلا طور کنفرم منی بس از او کست نتیجه میگیری بعد هم یک سایکل که امتر مطلب چلده موره بعد یک دیگه و آدمی که کانسپت ساینس پیش کرد نام از او بود تاماس کون او کست در 1962 کست یک دنه کتاب لیکه کرده کتاب شما گوش کردم نخواندم البته ما آدیو بوک شرکست ما گوش کردم پوری شرکست ده نام کتاب شست اگر اونایی که انترستی رست ما نامش میگه The Structure of Scientific Revolution و مطلب خود ازی کانسپت کست کافی امپورتنت بودم در ما گفتم یا خو و شما رو گفتم هم که مطلب مقصد پرادایم شیفتی است نرمالی که مطلب ساینس که میشه اور مو نرمال ایر کست و نرمال ساینس میگه خو و از نرمال ساینس کست یک سیتی established مطلب hypotheses است theories است برای measurement که است scientific instruments است که مردم داره بس فیکس است تو وقتی که تو ماری در میدان ساینس که است این چیزا تو در اسکول یا در کالج یا در یونیورسیتی یاد دادم شه و تو اینا همو ترکی است هم تو قبول می خب فایده ازی است که مطلب وقتی تو دیگه درباره ازی چیزا سوچ نمونی و او چیزی که تو رگولر ساینس میگه تو امور کدام موریم تو خاطر میگه یک گلو کار پیش موره تو ازی که ما هم زیدیم ترکی پیش موره تو اختوال سربالکی است مزید دیگه همزو خاطر که است ایتا نی که مطلب نارمال ساینس بد گوست نه خوب گوست خاص خاطر ازی که ساینس ارکست بسیار پیش مبرزیلی هست که یک گلوگ ریسرچ موشده بنیادی این همزی که چرکی تو تایم خو ضایع نمونی که مطلب هر انسترومنت تو کنی بی خوب میکی میجر مونه هایم ناسایی است یعنی تو نار سوال نمونی تو قبول نی یوز مونی دیتا پروڈیوس نی و دور از مو مزید امپورتنت است که نه صرف ماشین که مو یوز نی برای میجرمنتس است که ساینتیفیک انسترومنت از او که دیتاش برو بدن شو از دیتا که انالایز نی و استاتستیکس که من استعمال میشه یا دور جدید از مو که artificial intelligence یوز منی خو نار تو نمونی که اونا چطور کار منی یا نمونه تو ریزلت از نرمالی تو قبول منی امزو خاطر هم کار که تو میخوای کنی اون سوال که تو میخوای جواب پیدا کنی زیادتر تایم تو ولی امزو فوکس کنی باز امزو خاطر کار پیش موره مطلب یک گلوک کار که سمنی زموش لیکن همه که مطلب نرمال ساینس که درو میشه دزی دوران مردمان کسته ابزرو منال ماش موگم استیجز شمالته یعنی 4 استیج کسته هر تقسیم منه نرمال ساینس کسته مثلا دومنه استیجز است از او که دو پیش پری پرادایم کسته ساینس هم بنیش است خب ما درو نرمال ساینس درو کسته گپ میزنیم که مطلب تو از نرمالی که تو میگنی لاکا دنه مردمان که در تعداد لاکا با هستن که مطلب ریسرچ من روزانه اونا کسته رگولر ساینس من دوران رگولر ساینس بعض اوقات در اوتر چیزا انکاونتر مونی که مطلب موجوده پرکتیس شی یا موجوده هایپوتزیس شی یا موجوده انسترومنت شی یا موجوده میتد که استعمال نه او کسته جوابی تمام چیز نمیده بس اونا کسته اناملی مگه نرمالی کسته بس خب این عملیه کسته اگر کم بود و انتر جمع میشه یک استیج میرسه که مطلب تو را اکسپلین نمیتونی این استیج که میرسه اونور کسته اینا کرایسیس ساینس مگه بس در استیج کرایسیس که میرسه از او بعد مردمان مگه خو این موجوده میتدز یا موجوده هایپوتزیس یا موجوده تیوریز یا موجوده انسترومنتس در او کسته این حل نمیتونه همزو خاطر نه دوباره طرفی فاندامنتالز دوباره طرف بنیادایش رو سوال کدو کسته شروع نه و اینجا مردم یک تقسیم میشه نرمالی ساینس نه منی مختلف سکولز کسته یکش یک اکسپلینیشن بده دیگه کسته دیگه اکسپلینیشن بده بازار کس برای که پوینت خود ثابت کنه اونا مزید اکسپریمنت نه مزید میترز پیدا نه
کوشنه نو بهتر اینسترومنتس جور کنه دیگه. اونو که است میتونه در ساینس رو رفتارش فول تیز نمیتونه فول یک توتالی نو وی تینکینگ باید در که ما من دیروز ویدیو گفتم و نور که است پارادایم که است شیفت میکنه. خب این تو ما مزید دوال سروال کی است یک ولی طرف کو مورد دیگه در نظر ما کافی اکسرسایز شد امروز. رخان خدا خبرو بدر شد یا نشد توالی خوبه تمپراتور امروز خوبه. خب موری طرف گاف که است دیگه اینی که است پارادایم شیفت میشه. نرمالی که ساینس که میشه اکثر نرمال ساینسی میشه دیگه. من نیزی که است ماینج که است خوش مرینی سنگ گرفتد یکم سعود شده شما میگن ولیش خوش موادد. خب موری طرف چیزی که است طرف پیش. خب یک مطمئن خو یک پروسس چی گفتم مطمئن یک دیفینیشن چی گفت مطمئن که یک نو وی تینکینگ آمد مطمئن یک نو پارادایم که آمد وزود دوباره مردم سیتل داون شد طرفی چیزا مورد طرفی نرمال ساینس که است. خب یک مطمئن یک نرمال دیفینیشن شما آنلاین هم پیدا میتونه دیگه. ما چر دوباره دیفاین کنم چرا که مقصد یم روزانه ریفلکشن یم زی ویدیو که استانم هست. خب ما از خاطر زی دیفاین که تو خنه مطلب فلسفیانه ولا سوالا که تو منی پرام که ساینس وری بورینگ برای تو آدم خوش تر کیوریس است برای نه بورینگ نه کافی اکسایتینگ ولی نرمال خاص طور تو اگر نوجوان طالب علم است که در فیوچر خواری منی تو داره نمبرز خو سوچ منی تو ساینتیفیک کیوریاسیتی م قد زود داری خو نرمال که مطلب پرشر اسکول و پرشر سوشال والا چیزا تو فوکس نه طرف نمبر طرف وغیره دیگه. این چیزا که است که مطلب تو بوری هم فلسفیانه بنیادای زور بفهمی برای تو کافی بورینگ میشه دیگه. فیلم شما مزید طرف سروال کی مور تواله. خب هم خاطر این خاک خوش اومد که کافی طرف بلندی مور دیگه. هم خاطر ما گفتم میرم ما ساده زبان دیفاین کنم تاکي برای شما که سادهش نک شما صرف تجازی که سخت کتابای خانه لازم بشین گوش کن شاید یک پارتی کانسپت که برای شما کلیر شه. خب ما برای ذکر مطلب کلیر کردم ما مطلب نرمال دیفینیشن شما رو گفتم پروسس که ما میخوام یک مثال از زندگی از خود خب چرا که یکو دیفینیشن که است بغیر مثال تقریبا فهمیدنش سخت است. برای ریزیم ناجور شدت سالای گار گپ شسته بابیم که است وردم مستم گرد برای علاج که است دیگه گو کس ریکامند کرده که تو رو پیش گو حکیم بود مزید طرف سروال کی رही که است ولی بلندی طرف لیکو طرف گوندی کو ضروری. خب بس منی پیش حکیم کی بران خبردی بابیم بود برانم بود مام خدشی بودم حکیم دیگه دکان فول پیش دکان فول رش مردم در انتظار نمیگه بخی مردم از افغانستان زی ایریم که است یک گلگم عادت. خب ویت آخر واری از مومات دیگه برارم که سرا مبرک پیش که پیش حکیم یالی بابیم میخواست اکسپلین کنه که مطلب سیمپتومز چی بوده. خب که مطلب این ناجوری داره چی رنگ علامات از این ناجوری است و چی تکلیف داره تاکي میخوای گپ دی حکیم میگه چوب ما خبرم ضرورت گفتو استونی ما خالی نفسش رو گرفتم ما ناجوریش میکنم دیس برار نفسش رو گرفت لازم یا گلک دوائی لکھائی که شربتای کٹا عجیب غریب معجون وغیره شرده دی ما ورد برار دادی که بیچاره ناجوریش فول دزو تکلیف شربتای مزه و معجونای خدا گنده چند رنگه جان زیدت ناجوری فول بدتر. تو خنا هی طریقه علاج که است از دور یونانی آمده شما خبر که
तबाबत यूनानी शुरू हो गया मतलब मेडिसिन यूनानी वाला के बुदा बस मुसलमान आमूर अडाप्ट कर बस आमूर तिब इस्लामी जोर से तिब यूनानी तिब इस्लामी जोर से बेसिकली सेम कॉन्सेप्ट है कि बुनियाद अजू कैसा भले क्लिनिकल जजमेंट है यानी तो डॉक्टर मने क्लिनिक पछता है तक मिसाल की मतलब वो कैसा ऑब्जर्व मना मरीज रखे तो बुनियाद ऑब्जर्वेशन को जजमेंट ना वजू कैसा बुनियाद जजमेंट कैसा फिर कैसे गो इलाज कैसा मुगा ठीक है एक क्लिनिकल जजमेंट वाला हम शुमार रिजल्ट गुफम बुनियाद अजू तरफ से क्यों ना तो बुनियाद एक्सपीरियंस है मतलब नाजोरार ऑब्जर्व करना कोई नहीं अलामत दर इन्हीं रंग दवा यार हिना कैसे बेहतर शुदा या खूबतर शुदा जोश था खूब तो मुकाबिल अजू कैसे ये चीटे मतलब कैसे चेंज शुद वो टाइम की माइक्रोस्कोप ले जाए वक्त की माइक्रोस्कोप ले जाए शुद मर्दमा की बख्शिश पाशा फ्लूइड के जान इंसान बरूदम आओ के जान इंसान बरूदम सूरत खिलम सूरत पेशाब सूरत मैलगी के दामन यादम माया हुनार की ना मतलब चेक मरीज उना के सुना मुख्तलिफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और कैसा होता है दरना तो बजू कैसा बुनियाद चीज़ को खो इन्हीं माइक्रो ऑर्गेनिज्म में तना नाजूरी जोर करना वो मुझे जर्म थ्योरी डिजीज़ कैसा कि मतलब द बुनियाद जू मतलब रोज़ मो इन्फेक्शन कैसे जाने शुमो ताज़े एक पेंडेमिक कैसे तेज देना कोविड तो एक टाइप इन्फेक्शन है दिगर रेस्पिरेटरी सिस्टम तो इन्फेक्ट में यहाँ तक निज़ाम तनफ़ुस तो इन्फेक्ट नहीं एक टाइप की वायरस तो खनाल मो मुख्तलिफ टाइप आई वायरस में तरह मुख्तलिफ जाए हार्गेन फिर कने मेडिकल साइंस दिखे तो ये नौ जर्म थ्योरी के सब बुनियादी एविडेंस बेस्ड वाला मेडिसिन के सब बुनियाद चेष्टा है माँ का मुझे हमारे मादा वापस सवाल की वापस तरफ को मोरी तो मतलब नाल एविडेंस बेस्ड वाला कैसे नहीं रोज़ शुमो की मैंने अस्पताल मोरन अनलाइक एजी हकीम क्या मतलब खाली मुझको चुप गब नज़र में खाली नफ्स तो कर तमाम मरीज़ी चीज़न तो तुर हर 4 घंटे बाद ऑक्सीजन लेवल तुर तो होना पल्स तुर तो होना है नब्स तुर तो होना ज़रिए मशीन कहता ब्लड प्रेशर तुर मतलब चेक मना बस हज़ बात कहता इन एंड आउट तुर तो होना मस्तन तू चिकज़ मुखरे चिकज़ लिक्विड खोड़ दे चिकज़ फूड चिकज़ परसेंटेज खोड़ दे वो आउटपुट शेम कहता बरे तो होना मेजर ना वह तुर दवाइयाँ की मिला तुर मुसलसल ऑब्जर्व ना मुसलसल तुर कैसा न सिर्फ खून तुर पेशाब तुर जर्म मरम शिर कैसा चेक ना अलावे जो कैसा तुर साख्त जान तुरम कैसा मनीष कैसा तो उनको मुख्तलिफ टाइप स्कैनर्स दर के मतलब तो होना चाहिए मतलब दस सूरत एक्सरे वाशे चाहे दस सूरत ये वो तरीक़े दिगा आर्गेन्स तो होने के वजह बन नहीं है शेबाई शुरू से साख्त शुरू से सही कार मुना ना मुना तो खैनी तो बुनियाद मंजू एविडेंस आ कैसा या गो दवाई मिले या गो दवाई ना मिले या कम्बिनेशन ही दवाई आतुर मिले या तो बास खुराक फरेस्ट तो ये नहीं शुद्ध पैराडाइम शिफ्ट तो पैराडाइम शिफ्ट बुनियाद से इसको जावा आज बुनियाद ची एक इंस्ट्रूमेंट क्या मतलब ना जोर मतलब एक माइक्रोस्कोप ना माइक्रो ऑर्गेनिज्म अच्छी मालूम ना मुझे दिखा वजन जो खातिर कैसा मर्दमा खाली सिम्टम्स होते हैं बस के माइक्रोस्कोप में आदमा काबिल मुझे वो चीज़ कच्ची मालूम ना उनार बिंगर ना मनी खून मनी पेशाब वाउर खद नाजूरिया उनमें कैसे बुनियादी चीज़ बुनियादी जर्म थ्योरी में बस बाद मुख्तलिफ टाइप इंस्ट्रूमेंट्स पैदा से कि तुम मतलब दिल सख्त तो मतलब रोदर मेदर कैसे तो मतलब तो कैसे बुनियादी सख्त ब्रेन फंक्शन तो मतलब वगैरह जिक्र चिर पाड़ के लेकिन कैसे बुनियादी चीज़ मोतो هذا سروال की रसीद ده فيك فول ده تاپ شي كسر رسيد در نظر زمان تاپی گزمون که تقریبا خلاص شد دیگه منی چیزی کسته یک مزید مورا اونو طرف واک
خب لیکن در نظر ما برای از من قصد کافیه برای امروز نیم کسته. خب ما دوباره کسته طرفی از دیگر ها کسته طرف خانمون تو مطلب یک انسترومنت مطلب جور میشه، یک دانه اوزار که جور میشه او کسته بنیادی فول یک نوع طریقه فکر کدور کسته بنیاد چرمیله دیگه. ما از این طرف که مورم فول سرشیوگی است دیگه. ما از این خاطر از این طرفی خانمون پیش من اینجی چند راه این طرفم که است راه ما این طرف برم یا این طرف که است مورم. خب ما راه از ما سرشیوگی شد تقریبا تعداد ما مکمل شد. ما یک مثال دادم ملاویز که است ما مثال کلو زده میتونم لیکن که است چیزا بنوشه سرشیوگی کافی چیزه تو کافی سرشیوگی کافی چیزه که ما تمام کلی کومو رستای پایمون که است بلگه که میتونم سلیب دلجی کنه از خاطر ما وش مکمی طرف میشه. به هر حال مطلب مثال کلوه که ما بیدی دیگه. ما یک مثال دیگه هم بیدم که از منی کتاب شما است که مطلب شاید کانسپت شما که مزید آسان کنه دیگه. وقتی که شما در نوم داوم والا منی کتابش که شما شروع نید در نظر ما شاید منی کیمستری است دیگه. شما هم فلوجستن والا تیوری رو شما که میخوانه و شما خبر ندین که مطلب پیش ازی مطلب دور یونانی همین تا شما قصه مدیسن کردم دورم که است از دور یونانی هنام گفت مطلب بله 4 الیمنتس که است دنیا مطلب می که جور شده was 4 الیمنتس جور شده. شما تا شما خواندین دیگه 19 مقاله برایشون تیز ریپیت نمیشه که یک چیز است که فامیلیاره برایشون. از خاطر گفتم دیگه یک فامیلیر چیز که است برای شما آسان شده فهمیدوش است و او 4 الیمنتس اونام گفت که است آب، آتش، باد، خاک است. باز در بنیاد نمزی که است اینا مطلب یک تصور بود که مطلب یک زمان که چیزا میشه آتش که میشه مطلب سامانه را که تو مطلب که تو در میدی و منیزو که است یک تایپ فلوید است در نام فلوجستین که از منیزو که است برو بدر میشه. اینجا راه مخالف ما که ما این طرف بند دم راه چه دن درخت پریده تو اینجا که است باز ما باید این طرف کم کیل برم یو نمو سنگ که ما از طرف آمده نه راه بند نی تو دایرکت ما تو فن اینجا دن سنگ بود که ما از طرف آمده خوش ماده چندان سنگ اینجا که است ما میگن ما باید کم راه کیل کده برم که نزدیک طرف فول سرشیوگی است این معمول. خب هایکینگ امروز خوب بود میگی لول کلوت که سنگ شکست خوش و مایستر که سنگ شونه اونایی که دیالوجی خانده تو بریک لیر بلی دیخ چیزا کده آو این آرکستن زیاله دیپازیت نمتویر نشانی ازی است که اینجا آو مرافته تو خیلی سنگا که انتر منیخ چیزا نه نار مطلب مو کراس استریتیفیکیشن مگه وزیر نشانی ای زیریزو والا که گو آو کی رفتار داره کسته بنیاد چیزانه وزینا چر که انتر ریزه بس مطلب ایره گو شیلو آو کسته جور کده دیگه. شیلو آو موست لایکلی کسته لبی چیزا کسته لبی سمندر کنارش شیلو پارتش کی آو مور پس پشت که ما چیزا کسته. خب دیگه مورد ما باید ریپل مارکس هم توکن بلی تاپش چرکی سایت فایده نمیشه بلی تاپش اگر ریپل مارکس داشته باشه بلی زی اکسپوژر صحیح نداره فایده نمیشه باید گفت کته سیت بگیر کما بود کم رای کم سخت شده ما از بلی تاپی کم پس شده. خب ما پس بلی رامان چرکی دم رای ایدن درخت چپاش داد رای مر روب کرده واپس بلی را برم اونو درخت که عادت راه معلوم میشه راه کسی بند که تو مطلب راز این چطور سرشیوگیه که مو طرف تا میخوایم برم. خب موری طرفی فلوجستن تیوری کسته شما فلوجستن تیوری را کانسپت خبر هستیم که از من 19 دیگه ما شما رو گفتم که تابال برف نزده که یک دفعه اگر اینجی فول تمپریچر تا و اینجی یخک ده دیگه این ضرور آدم که سیلپ مونی دیگه سرشیوگی. فیلحال بلگای درخته تا اول زمینم گرمه
فریز نکرده همزه خاطر را گشتم. خب موری طرف فلوجسترین تیوری کرده دیگه توخ مطلب او زمان در کانسپت بود که مطلب این ضرور گو فلوید است منیزی کسته لیکن در نظر من لیو آیزی شاید ما بس بیراش که پڑاو نکردم و نخواندم شاید کانسپتی داد نموندم از میموری کسته شمار دارم میگم دیو کسته مطلب یک اکسپریمنت منه اکسپریمنت یه که اون مرکری اکسایدز را کسته چیکار نه که مطلب ویکیوم جورن اول منی یه گودن شیشه باطل والا کسته از بعد کسته ویکیوم که مطلب ایر از منش هوا را برو بدرنه دیگه تو برای نمزیم کسته ضرورت تو یک اینسترومنت داره تا او زمان را مطلب که اینا ویکیوم جور نمیتونست اکسپریمنت قابلی چیز نبود لیکن وقتی که یک پمپ جور میشه زیر از پمپ تو میتونید منی از گو سیلندر هوا را برو بدر کنه بزنج ویکیوم جور کنه تو خب مطلب اکسپریمنت او تیم پاسبل میشه که تو پمپ جور کنه همزه خاطر پارادایم شیفت تعلقش صرف د کانسپتس نیست د اینسترومنتس هم است ها دیگه وقتی که مطلب ویکیوم جور از بعد منیز مرکری اکساید میل باز استایزو که شرکی گرم منه باز توغنه که منیزی که یک تایپ گیس ماده بودو که ماچیس داغنه که منیز گیس میل و فلیم زو که فول تیز میشه شما می اکسپریمنت نارمالی منی لیب هم منی سکول لیب هم که ده ایتما که شما منی باز اونمزو که او چیزا میده که میگن نه اینجا گو فلوجستین نیه بلکه که یک نوع element است که element او که نامش اکسیژن است دیگه اونمو که بنیاد ازی میشه که خو لازمی نیست که اینجا 4 elements باشه باید که اینجا مختلف تایپ elements باشه بدون که بنیادی یک ریولوشن میشه یک نو وی تینکینگ منی کیمستری میشه همز خاطر خوشم امروز که منی پیریادیک تیبل شما که از 100 دانه کم زیادتر که elements جور که مطلب چند دانه آرتفیشیل است انسان جور کردن نیچرلی مطلب شاید 92 92 چند دانه نیچرل element است تو مطلب یک وی تینکینگ که منی ساینس ما منی کیمستری که ما باز مردم تو خاص پشت دیسکوری نو element رفت باز درباره مندل هم که شما تعلقش دارین شاید ما اینجا که ذکر شد کنم بهتره برای نوجوان دوستا که است مندل هم شما شنیدین که پیریادیک تیبل شتوخ د بنیاد پیریادیک تیبل شما چیزا میتونین پردیکت میتونین که نو الیمنت که اگر ما مطلب دیسکور شدن یا مطلب انسان اور جور کنه او الیمنتس که است اتمیک نمبرش چند است یا پر مثال که است منیزو چندن پروتون چندن نیوترون میتونه باشه یعنی ماس زو که است چقدر است تو اتمیک ماس چقدر اتمیک نمبرش چقدر است پراپرتیز چی رنگ میتونه باشه تبال دریافت نشته شما گاو که است پردیکت گا میتونه اونا که است تمام بنیاد چی که است د بنیاد چیز است د بنیاد یک نو way of thinking منی کیمستری که است که یک سیمپل اکسپریمنت جور است یک سیمپل دیوایس کریشن جور است ما شما میخوایم نشون بدم که مطلب چطور استیپ ما از ولی کوک تمام تو خونتر فول کیل که موشه چطور چیزا بود این طرف رکسته تو چقدر بود نمونه بالکی بود خب به هر حال سرشوگی تاج دو فول آسان است بالکی کم استرگل میخواست تو نفس از که سفر نرمش لیکن برای دل خوبه دیگه یک خوب زبردست اکسرسایز است صرف این طرح که کم تاج دوش کم ما دفعه دیگه هم شما میخوام نشون بدم خالی لیول استیپ رکسته چقدر استیپ براو کسته ما میخوایم تاش نه از ولی خب دوباره کسی موری طرفی چیزی کسته دیگه شما شاید ما از خاطر جو مندل را ذکر کردم که بعضی های شما کسته دیجایزی که ما تر فول استیپ برم خب ما میتونم کیل برم هنزین کسته کم چرکی تر کم کرف ما باز کرف کسته کم مو استیپنس زیرا کم من نظرت من که بهتر ایدیه یا هایکی کی قرار داره شغال است ما یک بغل کی باید راه بور خب ما کسته ویدیو هم جور کن دیگه شما شاید شنیدین که مطلب مندل کسته دخاو خو منگرنه که مطلب پیریادیک تیبل را کسته چطور جور کنه شما میتون سرچ کن گوگل سرچ کن درباره مندلز دریم کسته دیگه موتر که مطلب شما درباره یونان را کسته ایگو چیزش فلسفر شد قصیش شنیدین که منی طبیعه بود وزیریزو کسته باینسی را که آو که مطلب چیزا داره هم که مطلب گریویتیه تو طرف تاکش نه آو مطلب تو یک فورس داره تو طرف بال مورا باینسی که ما کسته گپ شمیز نه دیگه مگو
آیدیا ده منی تاب مات منی باچا مات اینجام که است مندل رو مگه ده خاو که است مطلب پریاد تیبل را خاو میگن بس بال میشه که است خاطر رو مندلی دریم مگه لیکن ماش مور دراوس خاطر دیم گم تو منی ساينس که است آلریدی مردم ها درو ابزرو مقدر ریزه ابزرویشن ها که مطلب یار امی فلوجستن تیوری است امی مطلب صحیح نماید درو مور یا گلو چیزار که مو میجر منی مطابق امزی تیوری که است فیت نمیشه مثلا آینگ زنگ مخره توخ که است وزن زو که است زیاد میشه الان که مطابق فلوجسترین تیوری باید چرکز منی زو فلوجسترین گو لیکوید برو بدرم شه باید وزن زو کم شنه چر وزن آینگ زنگ مخره زیاد میشه از خاطر زو که مو خبره دیگه اکسیژن منی زو چرکی زنگ خوردو مطلب اکسیدیشن دیگه اکسیژن منی زو اید میشه از خاطر نه صرف وزن آینگ وزن اکسیژن منی زو که است شامل میشه دیگه اونور که است اکسیدیشن خب دیگه نال مو که است دیگه مندلیف والا که است خاوس خاطر زو اینو ما چرکی زو پیش مطلب تر نوې تhinking عادت ساينس دانا که است درو الیمنٹس که است درو لش ډیسکور مکت توخ مطلب نارمل وے ساينس فال for thousand of years بده که مطلب بله 4 الیمنٹس بده بس است ساينس دانا یک نو انسترومنت ما بس یک نو ډیسکوری موشه بده اونجا مسائل بده مطلب ساينس منه کرایسیس بده باش ما ترتیبش میخوایم بگم ساينس منه کرایسیس بده ساينس منه چیش کنه کم وایس اینترست ما خونه تو خاص دیگه ما چیزا که است سرچیو گیدر امور هست منیزی در تام شماد بله رانا مادم کم از کل رامادم کم شورت کردیم تازه بله رامادم تو بعدم زنج می مادم وشنه که ما مادم زنج راه کم کل کردم مادم به هر حال بله راه خود خورد خب واپس کس طرفی پوینت خو مگه ویدیو از ما کافی لنگتی میشه لیکن ما امید نم که مطلب هیلفول است ای پوینتس رو که ما دیسکشن که ما میگه مطلب تایم شما نیست که ضایع نمیشه نشنه خب دیگه تو مطلب یک گلوک تیم که اونا مطلب میجرمنت که مکت ساينس دانا که است الیمنٹس رو که مطلب اونا که هیت میداد در که میداد دیگه اونا که است مطابق فلوجستن تیوری فیت نمیاد مطابق کلکولیشن از نه برابر نمیاد وزنا که است اور ایکسپلین نمیتونست اینمی لیول کرایسیس بود وزمی که است ریزلت میشه که مطلب اینا چیزا کنه اکسیژن رو والا که است کانسپت بایر مطلب مردم اکسپریمنت کدو که است شروع کنه که مطلب ایر برو بدر کنه و ور درد دو شروع کنه تا که مطلب بفهمه که یاری از چیز جور شده فلوجستین که است و اون مطلب بنیادی یک نو دیسکوری یک نو الیمنٹس میشه بس مردم خبر میشه خو از یک دانه الیمنت از 4 دانه الیمنت که زیاده بس مردم دیگه یک دفعه نو ای تhinking امات که خو دنیا از 4 الیمنت جوړ نشته بلکې میتونه زیات شنه بس مردم دیگه سر خلوج نه بس پوښتنه دي کې نو الیمنٹس را ډیسکور کړو بس اون تو خو منه دنیای ساينس منه دنیای انجینیرینگ یک کټر ایولوشن ما چې مو الیمنٹس را پیدا نه پراپرټي الیمنٹس را پیدا نه د بنیاد نوزو پراپرټي الیمنٹس خیم روز مو تو خو مخزنه پاسیبل شده که مو نیوکلیر انرژی حاصل کنی دیگه مو کانسپت نام زیه همین قسم که مطلب مو ساختی درونی اتم را د بنیان ذکر چرک یک فهیوی الیمنٹس تو پیدا کړي بس تو درونی اتم را ساخت چرک است پیدا نه همو کانسپت اتم خو می هم زواله دیگه ما کوم ټاپک برو بدرم شم که مطلب گفت اتم ریزه ترین ذره دور این نام گفت ذکر د تور میدان میتنه لیکن وقتی مو ریډییشن را تب نیوکلیر چیز اوتر الیمنت پیدا نه که مطلب اونا مختلف تایپ آیسوتوپس داره و اونا که است نیوکلیس شکسته اوور تایم میدان میشه بریک داون میشه که ریډییشن مختلف تایپ ریډییشن برو بدن د بنیاد انزو ریډییشن و سنسرز که مطلب ریډییشن ډیټیکټ میتن د بنیاد انزو که است تو مغزی ایٹم رم که است فهمیدی مطلب سب اتمیک پارتیکلز خاندوشم که است پیدا کردی مای طرف رفتادم تو از اون طرف مای طرف رفتادم کیل رفتادم کم ایزی طرف ما डायरेक्ट از بله کوتا آمدم خاطر کم ستیپ بود لیکن رای مر کوتا که دوباره کس طرف هم زورا مور خوب شد یک زبردست هایکینگ هم شد امید دارم که مطلب در این دوران شما بور نشده باشین و ما تنیسته باشم همی ټاپک را کسته پارادایم شیفت را کسته منی ساینس چرکی بنیادی طور پر ساینتیفیک کانسپت است بس مردم آورد بله سوشل و پالیتیکس و بله دیگه چیزا کسته مردم اپلاین خوب تو مطلب
न सिर्फ मो एटम चीज़ा कस्त नौ एलिमेंट्स पैदा कर दी बल्कि एटम्स सब एटॉमिक पार्टिकल्स कस्त द थ्रू रेडिएशन पॉसिबल शो तो खनी तमाम कस्त एक नौ वे थिंकिंग कर दिया अलमा में तनु बिसार ज़्यादा एग्जांपल्स भी दमनी साइंस कस्त लेकिन बरेश मो कस्त काफ़ी बोरिंग मुशा व ख़ास तौर पर दोस्ताई की मतलब ताल्लुक़ क़द साइंस नहीं है बरेजनान काफ़ी बोरिंग मुशा व दोस्ताई की ताज़ा वनी साइंस कदम मेला बरेजना में तन कंफ्यूजिंग शो नम खातिर कम सवाल सही है कि मतलब कॉन्सेप्ट तो चीज़ ना कि नाल बरेश मो दोबारा रिपीट मुनम ताकि मतलब शायद ये बरेश आसान तर शुना याल शुमो मतलब गम फाहम की नॉर्मल साइंस बाज़ात हज़ारा साल एक कॉन्सेप्ट किस्ता मुम नंबर बाद त्रियुमजु किस्ता साइंस रमूना मसलन मो 4 इवेंट्स रे मनी साइंस रखे एग्जांपल द दिया मसलन थिबी यूनानी किस्ता मा मिसाल शुमोर द अजो गो एक नौ इंस्ट्रूमेंट मा या फिर मिसाल गो नौ आइडिया नौ कॉन्सेप्ट्स मा गो नौ डिस्कवरी में क्यों मतलब एक गोल्ड रश शुरू मने कि मतलब खो साइतना में नी एक नौ वे थिंकिंग मा खो नहीं पॉसिबिलिटी दे पॉसिबल रेजी कि नौ दरवाज़ा डिस्कवर ना बरे नौ तरीका बरे नौ इंस्ट्रूमेंट बस मर्दमा रश ना दिखे तरफ डबल डबल खूब दिखे द नज़र मा काफ़ी गुफ्तम हमें कस काफ़ी है अजीज़ात बरिश मकस्त बोरिंग मुशे खूब तशक्कुर दोस्त शाव शुम